نوای بلبل آمد، یاد کردم الله‌هایت را. سر گهواره زیر لب سرود خوشنوایت را. من آخر یاد کردم مادر جانم، ادایت را، نوایت را، اما مهر و وفایت را. یک روز با یک دخترکی که گلچهره نام او راست هم صحبت شدم. خیلی زیبا بود. چشمانش برق میزد از آنی که مادری مهربانی دارد. لبانش پر از خنده بود و در زبانش کلام شکرانه. خدایا، کاش کل بندگانت چنین لبخند می داشتند. کاش همه مادر می داشت. کاش همه مهر مادر را تا به آخر زندگی می دید و احساس می کرد. ای کاش. خواهرک گلم، واقعا شدم از آنی که چنین مادری مهربان داره و بهتر از جان دوستش می داره. با تبسم با وصف مادرش شروع کرد. گهی از هیجان دستانش می لرزید و گهی می خندید. گهی کمی سکوت می موند و با عذرخواهی باز ادامه می داد. صحبتی طولانی داشتیم. چون معلوم که سخن درباره مادر می رفت و این موضوع آغاز دارد و انجام نه. گفت اپا جان، مادری من مرد است. چو عذاب‌های زیادی را پشت سر کرده و مردانوار بایستاده است پشت هر وزنینی زندگی. مادر من درونش خون بود چون عذابی به مادری داشت. چو خود بدون مهر مادر و آغوش گرم مادر به وایه رسیده است. برای همین هیچگاه نگذاشت که ما عذابی به مادری کشیم. نگذاشت که مهر مادر را کم داشته باشیم. شاید همین است فکر میکنم مادر من از دیگر مادران فرق دارد. و شایدم از نگاه من چنین باشد، چون خیلی زیاد دوستش میدارم. چون زیاد به ما رسیدگی میکند، زیاد به ما وقت جدا میکند و هر دقیقه و هر لحظه نگران ما است، گرچند اکثر وقت کنارشیم. مادر جان، میدونم با وجود آنی که بزرگ شدم، با وجود آنی که آیله‌دار و فرزنددار شدم، هنوزم از نگاهت کودکم. همان کودکی که دنبالت گهی گریه میکردم و گهی تو دامانت میخوابیدم. همان کودکی که نزدت بازی میکردم، به آغوشت خود را میانداختم، باید میکشیدم، میبوسیدمت و با افسانه هایت میخوابیدم. هنوز از نگاهت همانم نه؟ ولی نه، من اکنون بزرگ شدم مادرشان. اکنون همه چی را درک میکنم. محبت های داده‌ات را، عذاب های کشیده و رنج های دیده‌ات را. و دیگر این اجازه را نمیدهم که تو رنج کشی. اکنون ما کنارتی مادرشان. سختی ها را فراموش کن. با آینده های خوب فکر کن، چون ما بزرگ شدیم. مادری عزیزم، بهتر از جانم. مادر جان، حیات من برباد بود اگر مهرت را با چیزی عوض کنم. در مهر بی‌نظیری تو باید سخنی کم نظیر گفت. مادر جان، نگاه مهربان و صدای دلنشینت همیشه مرهم دل من است، بدون که برای من بهترینی. در آسمان آبی دلم جایی برای ابرها نیست و جز محبت تو. هنوزم من تو را اونقدر که لایق آن هستی نشناختم مادر جان. سالهاست که در وصف تو در ماندم. خدایا، تو وصف کن که نتوانم تو بگو که من بی زبانم. زی وصف این بنده تو من در حیرت و عاجزم. چگونه وصف کنم آن شب‌هایی را که من خواب و بیدار بود. من خواب و در فکر دنیای من، در فکر فردا و فرداهای من بود. من غافل از دنیای خویش و عالم به دنیای من بود.
гашта миёни шерҳо мақоми ту зи шерҳо воло. гашта миёни боғҳо худованд бунёд карда беҳишт зери пои ту. модарҷон, чӣ вуҷуди ҷафокашу дили пурмеҳр дорӣ ки инро наметавон фаромӯш кард. хона бо будани ту беҳтарин боғи дилангези худост. поктар аз ҳама покиҳои, хубтар аз ҳама хубиҳои босафотат. модарҷон, мехоҳам аз ин ба баъд шод бошӣ, ҳамеша хандон бошӣ, ғамҳои гузаштаатро канори мо фаромӯш кунӣ. чун то имрӯз мо канори ту бадтарин лаҳзаҳои зиндагиро фаромӯш кардем. ба ту такя кардем. дар оғӯши ту худро аз ғамҳову дардҳо ором эҳсос кардем. пас бигзор мо имрӯз канори ту бошем, то аз ту меҳр гирему ба ту меҳр диҳем. аз бояд, аз рӯят, аз хандаҳоят сер шавем, гарчанде ин номумкин аст. бо дуоят беҳтарину хубтарин лаҳзаҳоро сазовор гаштем. модарҷон, пас ҳамеша ба дуоят, ба оғӯшат, ба лабханду муҳаббатат ниёз дорам. модар, и саросар ҳама меҳр, и дилангезтарин маънии ишқ, ای که یادت همه آرامش من، ای وجودت همه خواهش من. دست تو گرمترین گرمی مهر، مهر تو پاکترین معنی عشق، نفست رایحه ریحان است. دیده روی نکویت مادر همه درد مرا درمان است. به خود گفتم از مقام مادر اقیانوس ها رو نشانم داد. به آب گفتم از مقام مادر کهکشان را نشانم داد. و بعد گفتم از عطر آغوشش مشوم بهشت را مست شمیم خویش کرد. با آتش گفتم از حرارت عشقش عرق شرم بر جبین خورشید نشانید. پس ببین که بزرگیت را هیچ کس و هیچ چیز نتوانست برابر به چیزی این دنیا کند، زیرا از هر چیزی بالاتری. آره، آفریدگار دنیا را به خاطر تو آفرید، زمین مقدس را در قدمت پایانداز کرد و آسمان عظیم را سایه بر سرت نمود. خورشید را بالای سرت معوا داد تا روزگارت منور گردد. مادر جان، در جهان مثل تو کسی نیست و جای تو را کسی نیز گرفتن نمیتواند. ای قرار دل، درگاه بخت و قبلگاه امید، فرشته زمین و نور دیده، باد و نبود و باغ و بهشت، شاخه گل و سرنوشت، گل و ریحان و جان و دلم مادر عزیزه. هر قدر که در وصفت سخن میگویم، هر قدر که تو را ستایش کنم و قدر کنم و هر قدر که در نزدت سر تعظیم فرو دارم، ولی این همه نزد بزرگیت هیچ است و هیچ. این وصف ها و سخن ها را از نام فرزند گل و خوشقلب و دوست دارد گل چهره بانو می بخشم به مادر عزیزش دولت بی. پس ما هم می گوییم عمرت طولانی باد مادر، با این رنج ها و درد های کشیده زندگیت خوش باد مادری عزیز. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед видеороликҳои моро дастрас намудад, дар каналҳои худ бигзоред, пас ҳатман ссилкаи каналро дар таги видео монед, ҳеҷ мушкилӣ нахоҳад шуд.